درود خدمت شما بینندگان گرامی. ایزد را سپاس، فرصتی را غنیمت شمردیم تا بار دیگر در کنار مهمانان گرامی برنامه جناب آقای دکتر بهرام بهرامیان و جناب آقای دکتر بهرام آبار در کنار شما عزیزان با برنامه دیگر از آوای ملت ایران از شبکه جهانی اندیشه رو به ثمر برسونیم. این روزها خبرها حاکی از این است که ظاهراً عوامل جمهوری اسلامی به جان هم افتادند و شاهد جنگ قدرت در جامعه هستیم. اما نکته اصلی اینجاست که نظام از درون دچار پوسیدگی و از هم گسیختگی شده و عوامل دولتی در ارگانهای مختلف خواسته یا ناخواسته به بازی گرفته شده و به جان هم افتادند. لذا رژیم تلاش می‌کند که با ایجاد تفرقه میان مخالفین خودش به نحوی زمان بخره تا بتونه راه حلی برای فرار و یا سرکوب این موزل درون خودش و در پوشش درونی خودش ایجاد بکنه. درود به شما مهمانان گرامی برنامه. از شما سپاسگزارم تا بار دیگر وقتتون رو در اختیار برنامه ما گذاشتید. در ابتدا توضیحات جناب آقای بهرام بهرامیان و در ادامه میشنویم توضیحات جناب آقای دکتر آبار رو. بفرمایید جناب آقای دکتر بهرامیان. همه بینندگان عزیز، ملت ایران، مسئله شما فرمودید، با اجازتون باید بگم این اختلاف نظر میونه گروه های مختلف در رژیم نیست، بلکه اینها برای فریب دادن مردم یه سری افراد رو، حالا احمدی نژاد باشه یا خود روحانی باشه یا هر سگ و شغال دیگه باشه، اینها رو وارد میدون میکنن، صحبت هایی میکنن، صحبت هایی که در واقع مخالفین دارن انجام میدن اونها انجام میدن که مردم رو فریب بدن. خب نظرشون چیه؟ نظر اینه که بالاخره اینو خودشون میدونن در حال فروپاشی هستن، میباید یک بدل دیگه درست کنن که جانشین اینها بشن. خب ملت که خودش جانشین نداره، ملت و مثلا آزادی خواهان و مخالفین جانشین تعیین نکردن، نتونستن تعیین کنن در این 38 سال، لذا اینها میان یک بدل درست میکنن، یه وقت خاتمی اسمشه، یه وقت روحانی اسمشه، یه وقت رفسنجانی اسمشه، فرق نمیکنه. حالا شما توجه داشته باشید، همین احمدی نژاد و روحانی که امروز شروع کردن به انتقاد کردن از رژیم، اینها خودشون در قتل‌ها دست داشتن، در اختلاس مردم و مملکت دست داشتن و اینها حالا اومدن جانب ملت رو دارن میگیرن، جانب مردم رو دارن میگیرن برای که مردم رو اخفا کنن. تنها چیزی که اینها نمیگن اینه که ساختار رژیم رو زیر سوال نبردن، در صورتی که خود ملت ایران، تمام ملت ایران خواستار جدایی دین از سیاست و آخوندزدایی، از سلطه آخوندی به صلاح میخواد رها بشه. اینها خود رژیم رو زیر سوال نمیبرند، میخوان در چارچوب قوانین فعلی رژیم و جمهوری اسلامی به اصلاح خودشون یه اصلاحاتی انجام بدن، اصلاحات ظاهری انجام بدن. نگه من چندین بار تکرار میکنم باز هم این رو، این مسئله رو، که شما هیچ وقت با اصلاحات سیب رو تبدیل به پرتقال نمیتونید بکنید، رژیم استبدادی رو با اصلاحات تبدیل به دموکراسی نخواهید کرد. لذا اینها میگم برای فریب دادن مردم اومدن وارد میدون شدن و ایجاد اختلاف و نفاق میون مخالفین، یعنی همون حرفای مخالفین میزنن و میگه شما دیگه چی میگی، در صورتی مخالفین چیزهای دیگه ای دارن میگن. فرای این مسائل، این اختلاس هایی که به وجود اومده، چندین میلیارد دلاری یا پولهایی در خارج گذاشتن از سپاه گرفته تا خود علما و خود زعمای قوم، اینا کجا رفته؟ جنگی اینها در سوریه و یمن و غیره به راه انداختن، هزینه هایی که اینجا کردن، اگر در ایران سرمایه گذاری کرده بودن تولیدات مملکت رفته بود بالا، 35% جوان ها بیکار نمیموندن. شما نگاه کنید تحصیل کرده های ما، جوان های تحصیل کرده ما 35% بیکار هم. فرق کجاست؟ زیر 40% مردم زیر خط فقر هستن. تمام این مخارجی اینا انجام دادن، خود این آقایون رو انجام دادن. حالا میان به ملت میگن که ما داریم انتقاد میکنیم. از چیش میخوایم انتقاد کنیم؟ از قوه قضاییش که دارید هنوز رو میگیری رو میبندی؟ خانم پرستو فروهر اومده اونجا میخواد فقط به یاد بوده پدر مادرش که خودتون به قتل رسوندی برگزار کنه، نذاشتن این برگزار بشه. این تظاهراتی که هر روز داره در شهرهای مختلف انجام میشه،
به خاطر چیه؟ مردم ناراضی هستند، مردم به سطوح اومدن، بیکاری، فقر و همه مسائل دیگه. در اصل برای که روی مسائل سرپوش بذارن میخوان یک سوپاپ اطمینانی را بندازن. با سپاس از شما جناب آقای دکتر آبار، در خدمتتون هستیم. میگم به شما و درود میگم به همیهنان عزیزی که این برنامه رو خواهند دید. نظر من با نظر جناب دکتر بهرامیان مغایره. به نظر من شرایط موجود در ایران، البته ایشون هم گفتند، شبیه یک دیگ بخاره که روز به روز فشار بیشتر میشه و در حال انفجار. سوپاپ اطمینان هم نداره. سوپاپ اطمینان حکومت حضور اخیر واحدهای سپاه در خیابون هاست. ما میدونیم که سپاه رو آورده به خیابون ها به عنوان این که برای امنیت مردم اینها شب و روز مواظبت کنه، اما اینطور نیست. سپاه آمده به خیابون که به عنوان سوپاپ اطمینان حکومت که مردم به خیابون ها نریزن، مردم نتونن اجتماع بکنن، مردم نتونن اعتراض بکنن، اعتراضات مردم رو در حقیقت در نطفه خفه کنه، بکشه. بنابراین در مورد این اتفاقات که الان در ایران میفته، احمدی نژاد الان چندین سال است که مورد توجه قوه قضایی است. یعنی حالا یا کمتر به اونها رسونده یا اینکه باج کمتر داده عوض میخوام چه کرده من نمیدونم. نمیدونم در هر حال بین او و لاریجانی رئیس قوه قضاییه مشکلی وجود داره، مشکل بزرگی هست که هر دو بر علیه همدیگه دارن کار میکنن. لاریجانی زمدن مشخص شد که جاسوس انگلیس هست، یعنی دخترش در حقیقت جاسوس انگلیس هست و خودش هم اینطور که به نظر میاد جاسوس انگلیس هست و انگلیس ها موازمش هستن. به این ترتیب خود احمدی نژاد توقع داشت که خامنه ای از او حمایت بکنه، ولی خامنه‌ای از او حمایت نکرد، از لاریجانی حمایت میکنه. بنابراین شروع کرد به اعتراض کردن به خامنه‌ای و سعی کرد که به او اشاره کنه که من 3 کامیون مدارک رو بردم و قایم کردم. این فرد موقعی که یعنی یه هفته 3 ماه قبل از اینکه رئاسه جمهوریش به خاتمه بره 3 کامیون اسناد رو از قسمت‌های مختلف برده و در جاهای مخفی کرد. بنابراین اسرار نظام رو ایشون در جایی پنهان داره و مرتب هم اینها رو تهدید میکرده و تهدید هم میکنه. بلان هم بین او و خامنه ای هم به هم خورده. این فردی که در حقیقت یکی از نزدیکان خامنه ای بود، به کمک خامنه ای با حمایت خامنه ای تونست تقلب بکنه و رئیس جمهور بشه و بعد از اون 800 میلیارد دلار پول ملت ایران رو معلوم نشد چجوری نفره کرد، به کی داد، چه کار کرد، چقدرش به رهبر داد، به خامنه ای داد، به پسرش داد و به دیگران داد و مقدار زیادی از اون هم به حساب خودش برای خود خانوادش در ونزوئلا و در برزیل سرمایه گذاری کرد. کسی هم دستش به اونا نمیرسید. افرادی هم که وزیر بودن در کابینه او، اونها هم همین کار رو کردن. بنابراین پول مملکت رو دزدیدند و بردند و در حقیقت نفله کردند و ملت رو به این امروز، به این روزی انداختند که در حقیقت شاید 60% ملت ایران زیر خط فقر هم. ما میدونیم که خیلی از شهرهای ایران فقرایی هستند که مجبورن از زباله ها ارتزاق کنن، یعنی آنچه که میخورن زباله است و 90% ملت ایران، مردم ایران مشکلات معیشتی دارن. اینها همه در حقیقت در زمان احمدی نژاد اون نطفه هاش بسته شد و امروز به اینجا رسید که این روحانی که در حقیقت به عنوان یک دولت تدبیر و امید آمده بود، الان شده یک دولت بی تدبیر و بی امید. چرا؟ چون اون هم درست همون کارهایی رو میکنه که احمدی نژاد میکرد، ما یه مقدار پول کم داریم. به این ترتیب ببینید وضعیت الان واقعا انفجاری است، ولی این انفجار معلوم نیست که کی به وقوع بپیوند. الان ما میدونیم که در ایران میلیون ها نفر با جنبش
مبارزاتی اشتباه کردم انقلاب کردم دارن خودشون رو آماده می کنن برای شورش. و عده دیگری هم در حقیقت یک شعاری بر علیه روحانی گذاشتن و میگن که من رأی دادم، پشیمونم رأی دادم، رأیمو پس میگیرم. این هم به روحانی است که روحانی آمد و گفت من بله میکنم انواع و اقسام وعده ها رو داد و هیچ کدوم از اینا رو انجام نداد، بلکه بودجه سپاه رو 50% بیشتر کرد و حقوق از قرار معلوم، حقوق و پولهایی که به نمایندگان قرار است پرداخت بشه رو 70% بالا برده و پولهای فراوانی هم به این ور اون ور میپردازه برای اینکه نگرش بدار. بنابراین این وضع بسیار بسیار بحرانی است. امکان اینکه شورش های کور به وجود بیاد بسیار زیاده. مشخص نیست که کجا این اتفاق خواهد افتاد. ممکن است که زلزله عاملش باشه، مرگ خامنه‌ای عاملش باشه، یا اینکه الان میخوان حس رو بردارن که موسوی و کروبی آزاد کنن، اون باشه علتش. به هر صورت علت مختلفی میتونه داشته باشه، اما حتما این اتفاق خواهد افتاد. سپاسگزارم. همونطور که همه ما در انتخابات سال 88 شاهد بودیم، احمدی نژاد با حمایت رهبر در جهت عوام فریبی و جذب قشری از مردم، چطور در یک مناظره علنی در تلویزیون و صدا و سیما تشت رسوایی یک سری از عوامل دولتی که از بدو انقلاب در همه مسائل حکومتی حضور داشتن و نقش بسزایی داشتن رو به پایین انداخت و در این راه بدون هیچ محاکمه و تلنگری تونست به کار خودش ادامه بده. و اما بعداً شاهد بودیم که در سال 90 مخالفت علنی خودش رو با رهبر اعلام کرد و تا الان هم ادامه داره و به قوه قضایی در حال حاضر کشیده. خب جناب آقای بهرامیان، به نظر شما این سناریو به کجا ختم خواهد شد؟ بله، توجه داشته باشین دوستان، ملت عزیز ایران، اختلافات داخلی در میون رژیم طبیعتاً وجود داره، از روز ازل وجود داشت. حالا یه وقت احمدی نژاد و لاریجانی باشه، یه وقت خاتمی و بقیهشون باشن و غیره، این اختلافات داخلیه، همشون سعی میکنن خودشون قدرت رو به دست بگیرن و بهتر بچاپن. همینجورا با آبار فرمودن، توجه داشته باشید در زمان آقای احمدی نژاد خودش به اتفاق وزراش مثل همین بقایی و غیره، اینها دست داشتن اختلاس‌های وحشتناک و پولایی که در خارج فرستادن. حالا اینا میخوان بیان طرف ملت رو بگیرن. خیر، از اون طرف همونجوری که شما فرمودن، آقای لاجوجانی و برادران راجایی باید بگم و خامنه ای، اینها در اختیار انگلیس ها هستن، اینها رو اونها کاشتن برای ما. همونجوری عرض کردم قبلا، انقلاب رو اینها هدایت کردن و اینها به مثلا این سرنوشت به مثل ملت ایران آوردن. لذا اون سر جاشه، اونو میدونیم، اختلافاتشون هم سر جاشونه، ولی در این جدل داخلی که میان همدیگه دارن، هیچ کدومشون نمیخوان رژیم بپاشه، هیچ کدومشون نمیخوان رژیم اسلامی از بین بره. در صورتی که ملت ایران خواستار این واقعیته که رژیم اسلامی کنار گذاشته بشه، از بنیه باید کنده بشه، ریشه کن باید بشه. و شما نگاه کنید، تمام این نارسایی هایی که ما داریم امروز اسمش میبریم، بیکاری، فقر، عدم تولید، فحشا و و و غیره، همه اینها مسبب اصلیش کیه؟ چیه؟ وسیلش درسته سپاهه یا دولت پوشالی آقای روحانیه یا قوه قضایی است که مردم رو اعدام میکنه و و غیره، ولی ریشه اصلیش آخوندیزمه. تا زمانی که آخوندیزم بعد از 500 سال در ایران ریشه کن نشه، ما همین بدبختی و همین نکبت رو خواهیم داشت. لذا الان وقتشه که ملت ایران به خودش بیاد و آخوندیزم رو از ریشه بکنه و نابودش کنه. با نابودی رژیم آخوندی طبیعتاً رژیم اسلامی فرو خواهد پاشید. اونجاست که ما میبایست یک نیروی جانشینی داشته باشیم، این در واقع مخالفین و مردم نیروی جانشینی داشته باشند که قویاً بتونه بعد از فروپاشی این رژیم دولت‌های آینده رو هدایت کنه.
مملکت رو بتونه اداره کنه. ما در این موقعیت هستیم. ولی مردم تشخیصشون دادن. مردم آخوندیزم رو نمیخوان. مردم میخوان آخوندیزم ریشه‌کن بشه. لذا اینکه بحث میشه جدایی دین از سیاست اینجاست، این نقطه است. و این رو باید دقیقاً بدونیم و این مسئله رو روشن کنیم برای ملت و فریب امثال احمدی نژاد ها، خاتمی ها، روحانی ها و و و غیره رو نخوره. اینا همه از یک کرباس هستن، همشون از یک قوم هستن و همه در پایداری رژیم دارن کمک میکنن. توجه هم داشته باشید این چند هفته اخیر میبینین تبل جنگ، صدای جنگ به گوش میرسه. فراموش نکنید رژیم جنگ رو میخواد. رژیم با فعالیتاش در یمن، در روسیه، سوریه و جاهای دیگه طالب اینه که کسی بهش حمله کنه و ملت رو پشت سر خودش متحد کنه، مثل جنگ ایران و عراق. جنگ ایران و عراق ساختگی بود. 5 سال قبل از اون جنگ برنامه‌ریزی شده بود، که قبلا هم عرض کردم این جنگ رو، جنگ تحمیلی رو غرب طراحی کرده بود و آقای خمینی و دارالاسدش پیاده کردن. حالا این بار هم دلشون میخواد یه کسی بهشون حمله کنه، به بهانه جنگ فشار و سرکوب رو بر مردم بیشتر کنن و مردم رو بیارن پشت سر خودشون. با سپاس از شما، لطف بفرمایید جناب آقای آبار نظر خودتون رو بفرمایید. عرض کنم خدمتتون که ما میدونیم حکومت اسلامی الان در یک وضعیت بسیار بحرانی قرار گرفته. این حکومت اشغالگر ایران با اون برگزاری برجام، با حمایت حسین اوباما، بارک حسین اوباما، فکر میکرد که تونسته مشکلاتش حل کنه و در حقیقت باز هم به همون شیطنت ها و اون شوره، اون کارهای در حقیقت ناپاکش ادامه بده. با آمدن آقای ترامپ و معلق کردن برجام و جلوگیری از این سیستم در حقیقت اختشاش جمهوری اسلامی در خاورمیانه، وضع رو به کلی دگرگون کرد و باز هم تحریم ها بیشتر شد و الان حکومت اسلامی کاملا در انزوا قرار گرفته. یعنی الان بدترین وضعیت رو داره از نظر اقتصادی، از نظر سیاسی و از نظر اجتماعی. در داخل ایران هم این اتفاقات اثر سوء میذاره. یعنی اون اطمینانی که این افراد داشتند، اهم از خامنه‌ای، روحانی و لاریجانی ها و و و و، این از بین رفته. یعنی نمیدونن که چه به سرشون خواهد آمد، بعد از این چه اتفاقاتی خواهد افتاد. با من فکر میکنم که انگلیس ها هم نمیتونن از اینها حمایت کنند، اونطوری حمایت بکنند که بتونن باز ادامه بدن به این وضعیتشون. بنابراین این کشمکش هایی که در داخل حکومت وجود داره به خاطر این ترس و وحشتی است که اینها رو گرفته، ترس و وحشتی است که خود سپاه رو گرفته، ترس و وحشتی است که خامنه‌ای رو گرفته، شاید هم دغمرگش بکنه، شاید هم الان خامنه‌ای در حال مردنه به خاطر اینکه رسیده به آخر اون کاری که تا به حال کرده. یعنی میبینه که آنچه که کرده جز تخریب چیز دیگری نبوده، آنچه که کرده نتیجه نداده. در یمن نتیجه نگرفتن، در سوریه نتیجه نگرفتن. یعنی در سوریه الان امریکا و روسیه و ترکیه دارن کار رو برای خودشون ترتیب میدن و جمهوری اسلامی اشغال ایران سرش بیکلاه مونده و پولهای بسیاری رو خرج کرده در ترکیه، در آفریقا و در کشورهای همسایه و نتیجه ای نداده. حتی عراق هم روی برگردونده است جمهوری اسلامی. بنابراین من فکر میکنم این مشکلاتی که الان در بین اینها هست علتش اینه و مردم هم آگاه شدن. آگاهی مردم به حد اعلی رسیده. اینها مردم میدونن که اینها پولها رو میدوستن، میبرن، میبخشن و هر کاری دلشون بخواد میکنن. به هیچ عنوان به فکر معیشت مردم نیستن، به هیچ عنوان به فکر کار و زندگی مردم نیستن. بیکاری بیداد میکنه.
ما میدونیم که 30% درس خونده ها در ایران بیکار هستن. شاید 40% از مردم ایران کسانی که میتونن کار بکنن بیکار هستن. 40% خیلی بالاست. و ما میدونیم که فساد بیداد میکنه. فحشا بیداد میکنه. مردم مجبور اون کسی که شکمش گرسنه اون چرا که ما از اجدادمون به ارث بردیم هم از بین رفته چون شکم خالی این حرفا رو نمیفهمه. وقتی که گرسنه وقتی که بچه 3-4 روز گرسنه کشید و داد بیداد کرد مادر یا پدر مجبور هستن که برن کاری بکنن. حالا یا باید بره مواد مخدر بفروشه یا اینکه باید زنش بره فرض کنید که در خیابون ها و بتونه پولی برای سیر کردن شکم بچه‌اش بده. ببینید این وضع ایران است. این وضع کشوری ثروتمند، کشوری که 40 سال پیش وضع مرتبی داشت، وضع منظمی داشت، در یکی از کشورهای پیشرفته دنیا بود، از ترکیه، از کره جنوبی، از اسپانیا و از بسیاری کشورهای دیگر جلوتر بود. به اونها مواد مختلف رو و اجناس رو صادر میکرد. حتی ایران به کره جنوبی اتومبیل صادر میکرد در زمان شاه. الان نه فقط این کار انجام نمیشه بلکه ایرانی ها میرن و میخوان در اونجا در کره جنوبی کارگری بکنن، کرفتی بکنن. یعنی درست به عکس شده. اینو کی کرده؟ جمهوری اسلامی اشغالگر ایران کرده. اینها هستن که وقتی آمدن ایران رو تحویل گرفتن همه چیز سر جاش بود، همه چیز مرتب بود و به مرور با غارتگری و با دوستی و با بکار بردن خرافات و کسانی رو که در حقیقت نه عقل درست حسابی داشتن نه تخصص درستی داشتن اینها رو سر کارهای بزرگ گذاشتن. اونهایی رو که تخصص داشتن و خردمند بودن اونها رو یا بیرون کردن یا از ایران رفتن یا اینکه در زندان ها پوسیدن یا اینکه در کنج خانه هاشون. بنابراین ببینید که این حکومت این بلا رو به سر این مملکت آورده، این ملت آورده و نباید انتظار داشت که ملت هم این رو براش جوابی نداشته باشه و این جواب مسلما بسیار خطرناک خواهد بود. لازمه که در حقیقت فرهیختگان سعی کنند که با هم کنار هم همکاری کنند، همگامی بکنند و برسن به یک نتیجه‌ای، به یک انجمنی در ایران، در داخل ایران و در خارج ایران که بتونن احتمالاً شورشی رو که به وقوع خواهد پیوست کنترل کنن و کمک کنن که به نتیجه خوبی برسن. سپاسگزارم. همانطور که همه ما میدونیم در حال حاضر سرانه مطالعه ایران به 3% رسیده و این خودش به تنهایی میتونه نقطه ضعفی برای ملت ایران و برگ برندهی برای نظام جمهوری ننگین اسلامی محسوب بشه. و همانطور که میدونید اطلاع رسانی صحیح، آگاهی و روشنگری میتونه یکی از مهمترین و مؤثرترین راه‌های مبارزه برای براندازی نظام به وجود بیاره. یکی از مهمترین وظایف گروه‌های سیاسی مخالف و برانداز شفافسازی از پیشامدهای سیاسی و نحوه مقابل مردم با امثال احمدی نژادها که الان دم از فریاد مخالف با دولت را دارند میتونه باشه. و این در صورتیه که این آدم‌ها در زمان‌های خودشون که در رأس قدرت و حکومت بودن مخالفان خودشون رو خس و خاشاک می‌دانستن. حال نحوه برخورد مردم با چنین موضوعاتی چطوری میتونه باشه؟ مستفیض میشیم از توضیحات جناب آقای دکتر آبار. یه عده زیادی داد میزنن که در ایران کسی کتاب نمیخونه. یه عده زیادی هم داد میزنن که باید فرهنگ سازی بشه. آخه با شکم گرسنه، با مشکلات معیشتی چگونه میشه مردم رو به کتاب خوندن وادار کرد یا اینکه فرهنگ سازی کرد؟ فرهنگ در حال از بین رفتن، فرهنگ در حال پوسیدنه. چرا؟ چون مردم گرسنه هستن. مردم از زندگیشون ناراضی هستن، از همه چیز ناراضی هستن. ما الان میدونیم که باز هم هوای شهرهای ایران خفقان‌آور شده. یعنی بنزین نامناسب، گازوئیل نامناسب رو میدن به اتومبیل‌ها و کامیون‌ها و اتوبوس‌های فرسوده که اینها جز دود و جز سم چیز دیگری از خودشون بیرون نمیدن. مردم از نظر هوا در عذابن، آب در مضیقه هستن، از نظر زندگی در مسیح هستن. چگونه میشه از انتظار داشت که فرهنگ سازی بکنن یا کتاب بخونن یا اینکه سعی بکنن که از نظر علمی و از نظر ارزش‌های ادبی پیش برن؟ بنابراین اول باید این مشکلات حل بشه. این مشکلات هم حل نمیشه تا موقعی که آخوندها هستن. همونطور که دکتر بهرامیان گفتن این آخوندیسم باید ریشه کن بشه، باید برکنار بشه، باید این آخوندها و این
افراد این انگل‌های اجتماع باید کنار گذاشته بشن. حالا با اینا چه باید کرد من نمیدونم. خود ملت ایران میدونه که با اینا چه بکنه. اما اینا باید کنار برن. و باید مملکت ما، ایران ما باید نظامی داشته باشه که این نظام حاکمیت مردمی، یک حاکمیت مردمی پارلمانی، جدایی حکومت و سیاست از دین و مذهب، حقوق بشر و یک پارچگی کشور ما، یگانگی ملی ما و یگانگی در حقیقت حکومت به جا در بیاد. اون وقت است که حق حقوق هر کسی داده میشه، مردم به حقوقشون میرسن، کشور ما ثروتمنده، گاز داره، نفت داره، ذخایر بسیار زیاد زیرزمینی داره. اینها همه میتونن کمک بکنن برای اینکه ایران ما از نظر اقتصادی، از نظر سیاسی، از نظر اجتماعی پیشرفت بکنه، جلو بره. و اون وقت است که مردم کتاب هم خواهند خوند، فرهنگ هم خواهند ساخت، فرهنگشون هم بیشتر بهتر خواهد شد. این کشوری که در حقیقت همیشه برای دیگران فرهنگ ساخته، برای دیگران در حقیقت پیشرو بوده، الان به روزی افتاده، 40 سال است، نزدیک به 40 سال است، به جایی افتاده، به روزی افتاده که فقط بدنام است و هیچ اعتباری نداره و هیچ گونه ارزش و مقامی در جهان نداره، ارزش و مقام خودش از دست داده. سپاسگزارم. بفرمایید جناب آقای دکتر بهرامیان. همین که شماتون فرمودید، ببینید ریشه تمام این نابسامانی ها، این نارسایی ها آخوندیزمه. بزرگترین خدمتی که خمینی کرد به ملت ایران، چهره کریه آخوندیزم و فدایان اسلام رو به ملت ایران نشون داد. الان موقعشه که ملت ایران دست در دست یکدیگر در همگامی کامل این زایعه رو و این معضل رو که بعد از 500 سال گریبانگیر این مملکت شده از بین ببره، ریشه‌کنش کنه. این در واقع خمینی میگم عرض کردم بزرگترین خدمت رو به ملت ایران کرد و این قیافه کریه اینها رو نشون داد، نقش اینها رو نشون داد، نقش فدایان اسلام رو نشون داد و اینها به عمد این کار رو کردن. از ندانم کاری نبودیم، به عمد اومدن که مملکت رو به تاراج کنن و ملت رو به این وضع برسونن. لذا وظیفه ملت ایرانه که بتونه آخوندیزم رو ریشه‌کنش کنه. حالا جهت مبارزه با این رژیم، همین که جناب دکتر آبار فرموده، ایجاد یک هسته وسیع سراسری در ایران، حالا به صورت انجمن باشه، به صورت جبهه باشه، به صورت یک نهاد کلی باشه، در برگیرنده تمام نیروهای مخالف که در همگامی و همصدایی بتونه در مقابل رژیم ایستادگی کنه و رژیم رو فلج کنه. نمیگم با خشونت، نمیگم با استفاده از اسلحه، ابدا با نافرمانی مدنی میشه رژیم رو ساقطش کرد، فلجش کرد. این تنها راهمون، راه دیگه ای نیست. خب همونطور که مستحضر هستید، جمهوری ننگین اسلامی در حال حاضر با ترس و وحشتی که همه نظام رو فرا گرفته دست به هر ریسمانی میزنه تا بتونه ثبات خودش رو در جامعه و موقعیت کنونیش حفظ بکنه. اما با توجه به وقت اندکی که ما در اختیار داریم، نمیتونیم به تمام عوامل و مواردی که در این مورد بسیار حائز اهمیت هست بپردازیم. از همینجا با همه شما خداحافظی میکنم و تا برنامه دیگر بدرود. ایام بکام، شب و روزتان نیکو.